سلام و درود خدمت کاربران عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها قبل از اینکه بریم سراغ موضوع آموزشی امروزمون میخواستم اول 2 از شبکه‌های اجتماعی متعلق به حساب تویوب رو بهتون معرفی کنم: کانال یوتیوب و پیج اینستاگرام حساب تویوب. خوشحال میشیم اگه ویدیوهای آموزشی رو دوست داشتید و تمایل داشتید که از ویدیوهای جدید با خبر بشین، کانال یوتیوب ما و اینستاگرام ما رو یه سری بهش بزنید و اگه دوست داشتید دنبالمون هم بکنید. بریم سراغ موضوع آموزشی. ما در جلسه گذشته موضوع حساب چیست رو با هم دیگه بررسی کردیم. خیلی خلاصه بخوام بگم، حساب رو به این شکل معنی کردیم که یه طبقه بندی از اطلاعات که حاوی یه سری اطلاعات مهم مجموعه ما. حالا این اطلاعات میتونه انواع و اقسام مختلف داشته باشه. مثلا اومدیم یه صورت حساب رو با هم بررسی کردیم، نوشتیم حساب رضا رستمی. این حساب رضا رستمی رو یه برگه تصور کردیم، داخلش یه سری خریدها که توسط رضا رستمی انجام شده بود، یه مبالغ دریافت شده ای از رضا رستمی بود و در نهایت یه مانده حسابی که بدهی رضا رستمی رو نشون میداد. در واقع اینو بررسی کردیم و این رو به منزله یه حساب تلقی کردیم. حساب یه طبقه بندی، یه جایگاهیه که ما میایم اطلاعات مالی کسب و کار خودمون رو درش ثبت میکنیم. اما این جلسه در فصل 3 قسمت 2 در این بخش از دوره آموزشی خودمون میخوایم موضوع انواع سطوح حساب رو با هم دیگه بررسی کنیم. ما یاد گرفتیم حساب چیه. حساب یه طبقه بندیه که خب داره اطلاعات رو داخل خودش ثبت میکنه، ولی خود این حساب برای اینکه خیلی سیستماتیک تر بشه، برای اینکه مرتب تر بشه، طبقه بندی های مختلفی هم داره و این طبقه بندی ها همش با هدف این بوده که ما بتونیم اگه اطلاعاتی رو در حساب های سیستم حسابداریمون ثبت میکنیم، در دفاترمون ثبت میکنیم، بتونیم گزارشات بهتری بگیریم. بچه‌ها یادتون نره هدف حسابداری گزارشگیری بود و تمامی این موضوعاتی که الان میبینیم مثل طبقه بندی حسابا، مثل سطوح حسابا، همش از منطق گزارشگیری میاد. اینو گوشه ذهنتون همیشه داشته باشید. اما انواع سطوح حساب چیه؟ اینجا ما الان قراری که با انواع سطوح حساب آشنا بشیم، سطح‌های مختلفی از حساب. ما انواع سطوح حساب رو میتونیم در 4 سطح مختلف ببینیم. سطح اول میشه سطح گروه حساب‌ها که در واقع بزرگترین سطح حساب‌ها، کلی ترین سطح حساب‌ها. بعد از این میشه حساب‌های کل که یه لول از گروه حساب‌ها ریزتر میشه. بعد میشه حساب‌های معین که باز یه لول از حساب کل ریزتر میشه و سطح بعدی هم میشه سطح حساب تفصیلی که از همه سطوح حسابی که الان دیدیم ریزتره و حالا کاربردش رو بهتون میگم، جایگاهش رو بهتون نشون میدم که بتونین بهتر تصورش کنید. من اینجا صرفاً انواع سطوح حساب رو براتون نوشتم، ولی اگر بخوایم یه شمایلی، یه شکلی، یه چارتی از حساب ها ببینیم که بتونیم بهتر جایگاه و سطح حساب ها رو درک بکنیم، تو این شکلی که الان بهتون نشون میدم حساب ها طبقه بندی میشه. ببینید یه گروه حساب رو در نظر بگیرین و اینو فراموش نکنید که ما یه دونه گروه حساب در حسابداری نداریم. ما هزار تا نه، ولی یه چند تا گروه حساب داریم. یه گروه حساب رو در نظر بگیرین. لول ریزتر گروه حساب چی بود؟ مثلا بود حساب کل. ببینید حساب کل به این شکل میاد زیر مجموعه یه گروه حساب قرار میگیره. اگه بخوایم به صورت شکلی و یه نمودار شاخه‌ای ببینیمش. حساب معین همچنین میاد زیر مجموعه حساب کل قرار میگیره. حساب معین همچنان که زیر مجموعه گروه حساب هست، در واقع سرگروه خودش میشه حساب کل. و حساب تفصیلی هم مثل بقیه همین الگو رو تبعیت میکنه و میاد زیر مجموعه حساب معین قرار میگیره. ببین اینجا ما 4 سطح حساب داریم. اگه بخوام با مثال بهتون نشون بدم به این شکل میشه.
با مثالی که حالا بتونید یه ذره بهتر تصورش کنید، مثلا یه گروه حساب به اسم دارایی جاری رو تصور بکنید. این گروه حساب واقعیه. ما یه گروه حساب داریم به اسم دارایی جاری، تو قسمت‌های قبلم بهتون گفتم. یه لول ریسترش میشه حساب‌های کل. خب زیر مجموعه دارایی جاری چیه؟ مثلا حساب سرمایه گذاریه، مثلا حساب‌ها و اسناد دریافتنیه، همون طلبامونه. سایر حساب‌ها و اسناد دریافتنی موجودی کالاهامونه، سفارشات و پیش پرداختامونه، سفارشات نزد دیگرانمونه و موجودی‌های نقد و بانکمونه. این میشه حسابای کلش. بعد از این میشه یه سطر ریستر بریم معینش. من حالا چون جا نمیشد همه اینا رو معیناشو بنویسم، مثلا برای حساب کل موجودی نقد و بانک اومدم معیناش هم نوشتم، مگر بقیه کلا هم معین داره. و دوباره یه سطر ریستر بشیم، مثلا برای موجودی نقد و بانک الان تفصیلیش میشه این. ببینید هی داره ریستر میشه. این ریستر شدنه چه منطقی داره؟ اول اومده گفته خب ما یه چیزی داریم به اسم دارایی جاری. بعد اومده گفته در زیر مجموعه موجودی نقد و بانک دارایی های جاری من. موجودی نقد و بانک خودش باز ببینید 4 تا آیتم داره، آیتم های دیگه هم داره، من ننوشتم اینجا. اومده گفته اوکی از موجودی های بانک من، یعنی اشاره کرده به موجودی بانک من. باز دوباره موجودی بانک من کافی نبوده، ما ممکنه مثلا چند تا حساب بانکی داشته باشیم. در تفصیلی اشاره کرده به کدوم حساب. ببینید این طبقه بندی ها اینجوریه که شما به اصطلاح اگه بخواید یه چیزی رو مشخص کنید، خب از دارایی جاری که نمیذارید مشخص کنید. یادتونه ما جلسات گذشته وقتی داشتیم مثال میزدیم میگفتیم مثلا مجید یه یخچال خرید، دارایی جاریشو میبردیم بالا. تازه دارایی جاریشو نمیبردیم بالا، داراییشو میبردیم بالا، اونور بدهیشو مثلا زیاد میکردیم. ولی این آیا خیلی به درد بخور هست که ما به اون شکل بیام ثبتامون رو بزنیم؟ خیر، من صرفا داشتم بهتون یه چیز کلی آموزش میدادم که ریستر بشیم. منطقی و دقیق ترش اینه که بیایم اشاره مستقیم کنیم به اون حساب و اگه مجید قراره یه یخچالی بخره و این یخچالو از مثلا بانکش پرداخت کنه، ما نمیتونیم بگیم از دارایی جاریش پرداخت کرده، ما باید اشاره کنیم مستقیم که از کدوم بانکش پرداخت کرده. و چون این یه خاصیت شاخه‌ای داره، این امکانه به ما میده وقتی ما بگیم مثلا از بانک سامان پرداخت کرده، دیگه سیستم خودش میفهمه، یعنی خودمون ناخودآگاه میفهمیم خب بانک سامان زیر مجموعه موجودی نقد و بانک، موجودی بانک زیر مجموعه موجودی نقد و بانک، موجودی نقد و بانک زیر مجموعه دارایی جاریه. و وقتی به اون ریزه، به اون جزءه اشاره کنیم، خود به خود کلش هم پیدا میشه چون به هم مرتبطن. اما در این شکل اگه بخوایم بازی تصور شکلی هم داشته باشیم، لول اول ما میشه گروه حساب، لول دوم ما میشه حساب‌های کل، لول سوممون حساب معین و لول بعدیمون حساب تفصیلیه. یه سوال خیلی بنیادی و پایه که ممکنه الان تو ذهنتون باشه، من دوست دارم که این سوال رو الان جواب بدم تا نهادینه بشه تو ذهنتون این بحث سطوح حساب. شاید بپرسید گروه حساب ها از کجا اومدن؟ گروه حساب هایی که الان صحبت میکنیم و تو صفحه قبل بهتون نشون دادم اولیش میشه دارایی جاری، از کجا اومده؟ بریم برگردیم به معادله حسابداری، آیتم های معادله حسابداری رو ببینیم. اولین آیتم میشه دارایی که برابر بود با بدهی به علاوه سرمایه. اگه بخوایم گروه حساب ها رو بررسی کنیم که از کجا اومدن، از دل یه بخشیشون از دل معادله حسابداری اومدن. در واقع اگه بخوایم کلی بگم همشون از دل چیز اومدن، معادله اومدن، ولی خب شاید یه ذره باید جزئی تر اشاره کنم تا اونو متوجه بشین. اما گروه حساب ها از دل معادله کشیده شدن. معادله یه چیز کلیه، به ما داره میگه سرمایه، بدهی، دارایی، و ما اگه بخوایم اینجوری رویدادهای مالیمون رو ثبت بکنیم به جایی نمیرسیم و خیلی شاید نتونیم گزارش دقیقی بگیریم. ما شاید خیلی در روزمره کسب و کارمون به دردمون نخوره بدونیم مجموع دارایی هامون چقدره، مثلا 10 میلیارده.
ما در استفاده روزمره از سیستم های حسابداریمون خیلی به دردمون میخوره بدونیم دقیقاً در کدوم حساب بانکیمون چقدر داریم، در کدوم صندوقمون چقدر داریم، طلبامون چقدره، از چه شخصی طلب داریم و نیاز داریم این سطوح رو ریزتر کنیم. برای اینکه اینا رو ریزتر کنیم همین معادله حسابداری اومدیم خوردش کردیم. اول اومدیم به گروه حساب خوردش کردیم. گفتیم دارایی هامون رو طبقه بندی میکنیم به دارایی جاری و دارایی غیر جاری. بدهی هامون هم باز میایم خورد میکنیم به بدهی جاری و بدهی غیر جاری. اینا رو قبلا بهتون گفتم. سرمایه هم خورد میکنیم به حقوق صاحبان سهام. و این در واقع آیتم ها خودشون زیر مجموعه دارن. اینا گروه حساب هایی هستن که باز تقسیم میشن به حساب کل، تقسیم میشن به حساب معین، تقسیم میشن به حساب تفصیلی. شاید یه ذره الان براتون تصورش پیچیده باشه، ولی بعدن که جلو برید یه ذره، یعنی با هم جلو بریم و یه ذره بتونید تصور بکنید، استفاده کنید از این حسابا، منطق رو واقعا متوجه میشید و میبینید که چقدر آسون میشه. اما بخش بعدی این که خب یه بخشی از گروه حساب‌های ما از دل معادله اومدن و جالب اینجاست بدونید گروه حساب‌هایی که از دل معادله میان بهشون میگن گروه حساب‌های ترازنامه‌ای. گروه حساب‌های ترازنامه‌ای. چرا بهش میگن گروه حساب‌های ترازنامه‌ای بعداً بهتون میگم. خودتونم میتونید برید واژه ترازنامه رو سرچ بکنید تو گوگل جلوتر و این موضوع رو تحقیق بکنید یا اینکه صبر بکنید من کم کم اینا رو بهتون بگم. پیشنهادم اینه که صبر کنید، یعنی زیاد سعی نکنید جلو برین، چون با اولویت و به ترتیب که موضوعات رو یاد بگیرین خیلی بهتر متوجه میشید. اما بریم یه سر هم به فرمول سود و زیان در حسابداری بزنیم. ما یه فرمولی داریم که میگه سود و زیان کسب و کار ما برابر با هزینه به علاوه درآمد. هزینه البته اینجا اثر منفی داره، یعنی درآمد اگه مثلا 1000 تومان باشه هزینه ما یه اثر منفی میذاره روش، مثلا 400 باشه میشه منفی 400 مساوی سود 600 تومان. اینو حالا من به علاوه اینجا نوشتم چون تو حسابداری ما کسر نمی کنیم و یه پرانتز میذاریم تو اعداد، اونو میبریم تو پرانتز اثر منفیش میکنیم، برای همین به این شکل نوشتمش. حالا بعدا متوجه میشید. این فرمول هم برای اینکه باز خیلی جزئی تر بشه اینجا خورد شده به 2 تا سرفصل، به 2 تا گروه حساب هزینه و درآمد که به این 2 تا گروه حساب هم میگن گروه حسابای سود و زیانی. شاید بگید خب الان این همون هزینه و درآمد و ریز نشده. چرا ریز شده؟ ولی ما در گروه حساب نیومدیم اینا رو ریز کنیم. تو حسابای کلش ریز شده، تو حسابای معینش تفصیلیش ریز شده و اونجا مشخص میشه. به هر حال برای اینکه بتونن هزینه و درآمدم ریزتر بکنن اول باید از یه گروه حسابی شروع میکردن دیگه و اومدن همین هزینه و درآمد رو به عنوان گروه حساب نوشتن. خب من در این جلسه سعی کردم که یه ذره اون منطق و پایه حسابداری رو بهتون آموزش بدم و بریم سراغ چند تا تمرین هم بهتون بگم برای اینکه این موضوع یه ذره بهتر براتون جا بیفته. تمرین شماره 1 میگه که مجید از دوست خودش 1000 تومان پول قرض کرد و ماشین حمل بستنی خرید. رویداد این در واقع چیز چیه؟ خب ما مثل همیشه میتونیم اینجا بنویسیم که آره ماشین حمل بستنی خرید، 1000 تومان پس داراییش رفت بالا و از اونجایی که پول قرض کرد 1000 تومان بدهیش رفت بالا. اما آیا این به درد ما میخوره؟ آیا این مدل ثبت کردن به درد حسابداری میخوره؟ درسته در نهایت در معادله حسابداری همچین اثری گذاشته شده. من نمیخوام صحبت‌های جلسه پیشو نقض بکنم بگم اونا اشتباه بوده، نه اشتباه نبوده، این رویداد همچنان داره رو معادله همچین اثری میذاره. ولی الان که ما سطوح حسابو یاد گرفتیم باید اشاره دقیق تری بکنیم. پس این مدل ثبت کردن دیگه قدیمی شد و باید بریم مدل جدیدی ثبت بکنیم. مدل جدید چیه؟ مدل جدید میشه در واقع این مدل. 2 تا باکس میذاریم، میگیم که اگه مجید 1000 تومان پول قرض کرده پس
و ماشین حمل و بستنی خریده، یه طرف روی دارایی خودش، رو کدوم دارایی خودش؟ رو دارایی غیر جاری خودش. ولی این باز کافی نیست، یه لول ریزتر بشیم. رو کدوم دارایی غیر جاری خودش؟ رو دارایی های ثابت خودش. بازم ریزتر بشیم، روی وسائط نقلیه خودش. ببینید هی ریزتر میشه، میره پایینتر. و این میتونیم تفصیلی هم بیاریم و فعلا ولی ترجیح اینه تفصیلی رو براتون نیارم، بعدم بهتون اون آموزش بدم. ولی تا همین 3 سطح بریم. روی وسائط نقلیه 1000 تومان اثر مثبت گذاشته. و از طرفی بدهی رو اگه بخوایم نشون بدیم، میگیم که نمیگیم بدهیش رفته بالا، میگیم بدهی جاریش رفته بالا. کدوم بخش بدهی جاریش؟ حسابها و اسناد پرداختنیش رفته بالا. کدوم بخشش؟ حسابهای پرداختنیش رفته بالا. بچه‌ها درگیر عنواناش نشید. تو ذهنتون نگید خب این چه کاریه، اونجا اسمی شده حساب و اسناد پرداختنی، دوباره شده حسابهای پرداختنی. درگیرش نشید. توضیح خاصی برای این سوال شما ندارم. توصیه میکنم که به همین شکلی که هست فقط یاد بگیریدش و بعدن که حالا رسیدیم به قسمت کدینگ حسابداری، فکر کنم 2-3 قسمت دیگه باشه، اونجا براتون اینا رو توضیح میدم. درگیر اسامی نشید. میدونم یه ذره شاید الان تو ذهنتون بیاد چه کاریه، این تکرار شدنه به چه درد میخوره. اما خب اینجا اومدیم بدهی رو گفتیم. بدهی جاری میشه گروه حسابش، حساب و اسناد پرداختنی میشه حساب کلش و حسابهای پرداختنی میشه معینش. باز ببینید اینجا یه اشاره ریزتر هم باید بکنیم که تفصیلیه این حساب چیه. ما بدهیمون رو اومدیم گفتیم، ولی بدهی به چه شخصی؟ شخصش توی تفصیلی مشخص میشه. فعلا تو این شکل نیاوردم، ولی بدونید که اگه یه لول ریزتر بشیم شخصش هم باید مشخص بکنیم. بدهی هم 1000 تومان رفته بالا. به این شکل پس ما اومدیم رویدادمون رو تحلیل کردیم، تجزیه کردیم. این که میگن تجزیه و تحلیل رویداد مالی میشه همین. اول تحلیل میکنیم ببینیم که این رویداد روی کدوم بخشای معادله ما اثر میذاره، بعد میایم این رویداد رو تجزیه میکنیم، ریزش میکنیم، میگیم خب اوکی اگه روی دارایی ما، روی بدهی ما داره اثر میذاره، تجزیه میشه، ریزتر میشه، روی کدوم حساب ها به صورت دقیق داره اثر میذاره. این میشه تجزیه و تحلیل رویداد مالی. اگه جایی تو کلاسی توی در واقع رویدادی اومدین یه همچین عنوانی رو دیدین، بدونید که همینه. تجزیه و تحلیل رویداد مالی همینه، چیز خاصی نداره. تمرین دوم میگه مجید از حساب شخصی خودش برای توسعه کسب و کار 10,000 تومان به حساب شرکت واریز کرد. خب این در واقع چیزش چیه؟ رویدادش چیه؟ پاورپوینت یه لول جلو افتاد. من نباید اول دارایی جاری بهتون نشون میدادم، ولی دیگه لو رفت پاسخش. اما دیگه ولش کن، من همینو ادامه میدم. میگه مجید از حساب شخصی خودش برای توسعه کسب و کار 10,000 تومان واریز به حساب شرکت کرد. یعنی مجید تصمیم گرفت گفت اوکی کار داره خوب میچرخه، بذار من یه ذره دیگه پول تزریق کنم به حسابم تا بهتر بچرخه، بتونم جلوتر بیفتم. این یه چیز طبیعیه، ممکنه تو هر کسب و کاری اتفاق بیفته. اما رویدادش چجوری ثبت میشه؟ خب ببینید وقتی از مجید از حساب شخصی خودش داره برای توسعه کسب و کار پول میده، ما اول بیایم پول رو دنبال کنیم. پول کجا میره؟ پول قراره یا به حساب بانکمون بره یا صندوقمون بره. پس پول رو بیایم دنبال بکنیم. از حساب مجید کاری نداریم، ولی وقتی روی حساب بانکی مجموعه ما اثر میذاره، یعنی اینکه اول روی گروه حساب دارایی جاری اثر میذاره، بعد روی موجودی نقد و بانک ما که حساب کل ماه اثر میذاره، و بعد روی موجودی بانک ریالی اثر میذاره. یه لول هم ریزتر بشیم میشه روی کدوم حساب بانکی. این میشه موجودی حسابهای بانکیمون به صورت کلی. تفصیلیش هم میشه رو حساب مثلا بانک سامانمون که بعد دقیقاً اشاره بکنیم. 10,000 تومان رفت بالا. و خب اوکی معادله دو طرفه است دیگه، بعد اون برش هم اثر بذاره. ما حسابداری دو طرفه داریم. در طرف دوم وقتی 10,000 تومان مجید میاد سرمایه گذاری میکنه، پس بخش سرمایه ما داره بالا میره. یعنی اینکه حقوق صاحبان سهام ما یه لول ریزتر، سرمایه ما یه لول ریزتر،
سرمایه ثبت شده ما و باز اگه بخوایم یه لول ریزتر بشیم سرمایه مجید که میشه تفصیلیش 10,000 تومان میره بالا. به همین راحتی ما تجزیه و تحلیل کردیم این رویداد مالی بسیار ساده رو. تمرین سوم میگه رضا از مشتریان مجید مبلغ 3,000 تومان بدهی خودش رو به صورت نقدی پرداخت کرد. تجزیه و تحلیلش میکنیم یه طرف دیگه، من تیکه تیکه بهتون نمیگم، میتونید سریع میگم که بتونیم زودتر بریم جلو. وقتی رضا از مشتریان مجید 3,000 تومان بدهی خودش رو به صورت نقدی پرداخت میکنه، خب یه طرف میایم پول رو دنبال میکنیم، میگیم که اوکی اگه پول داده به ما به صورت نقدی میره تو دارایی جاری، میره تو موجودی نقد و بانک، میره توی موجودی صندوق ریالی. یه لول هم بخوایم ریزتر بشیم تو کدوم صندوق، مثلا صندوق دفتر مرکزی ممکنه داشته باشیم، صندوق فروشگاه داشته باشیم، صندوق مثلا یه شخصی رو که صندوق دارمونو داشته باشیم. 3,000 تومان میره بالا. در بخش بعدی خب رضا داره بدهیشو میده دیگه، پس بدهی رضا یعنی از طلبای ما باید کم بشه. طلبای ما تو کدوم حساب بود؟ تو کدوم بخش بود؟ باز توی دارایی جاری بود. تو دارایی جاری زیر مجموعش حساب‌ها و اسناد دریافتنی که طلبامون رو نشون میده. تو بخش بعدی حساب‌های دریافتنی، ریزترش هم اگه بخوایم بشیم حساب‌های دریافتنی رضا 3,000 تومان کاهش پیدا میکنه. طلب ما کاهش پیدا کرد. معادله حسابداری ما هنوزم برقراره. دارایی 3,000 تومان رفت بالا، دارایی 3,000 تومان اومد پایین. پس تغییری تو معادله احساس نشد. خب بچه‌ها من سعی کردم که تو این بخش بهتون یه دیدگاهی از انواع حساب بدم، یه ذره براتون تجزیه و تحلیل بکنم، ولی برای این جلسه کافیه. جلسه بعدی قراره که حساب هامون رو، همین حساب های گروه حسابمون، حساب کلمون، حساب تفصیلیمون، حساب معینمون، اینا رو از یه دیدگاه دیگه ببینیم، چون فقط طبقه بندیشون اینجوری نیست که زیر مجموعه همن. این حساب‌ها یه سری ویژگی‌ها هم دارن. مثلا یکی از ویژگی‌هاشون اینه که میتونن موقت یا دائم باشن و این موقت و دائم بودن رو در جلسه بعدی بهتون توضیح میدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد پیشنهاد میکنم که ما رو تو شبکه‌های اجتماعی مخصوصا کانال یوتیوب دنبال کنید، سابسکرایبمون کنید تا اگه ویدیوی جدیدی بیاد حتما اولین جایی که قرار میگیره کانال یوتیوبه. و اگه دوست داشتید تو اینستاگرام، گروه تلگراممون، خود منم تو گروه تلگرام هستم، اونجا هم میتونید ما رو دنبال کنید. وبسایتمون هم که حساب توییب همیشه تو گوگل اگه بنویسید میتونید ما رو پیدا کنید. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.